به نام خدا و به یاد شهدا. شنبه 16 حمل 1393 مطابق 5 اپریل 2014 دوره شپالسم دیار لسوا در نوی امریکا یکی از بزرگترین انتصابات در تاریخ سیاسی دنیا و بخصوص افغانستان شروع می شود. سالها و بخصوص در این چند ماه تمام افرادی که در افغانستان اقتصاد، سیاست، فرهنگ، رسانه ها، قلم، کاغذ، رادیو، تلویزیون، روزنامه در دستشان است، رهبرایشان، رؤسایشان تلاش کردند که به مردم افغانستان تزریق کنند و وانمود کنند که خود اینها در انتخابات شرکت میکنند و سرنوشت خود را ورق میزنند. اما اگر ما کمی فکر کنیم، کمی بیندیشیم، میفهمیم که مردم هیچ وقت سرنوشتشان به راه پاکی، صداقت، آبادی، آرامی ورق نخواهد خورد وقتی که اینها باید یکی از فاسدین، منافقین، غاصبین و کسانی که عشقشان آمریکا، فرانسه، آلمان، روسیه، ایران، پاکستان، هندوستان، چین، توکیو و کشورهای خارجی دیگه هست ورق زده شد. سوالی که مطرح می شود برای آن افغانان که قلبشان برای افغانستان می تپد، شکمشان گریسنه است، معلول است، معیوب است، قربانی جنایت این هاست، قربانی قتل این هاست، قربانی رشوتخوری، غصب زمین، فساد، قربانی کاخنشینی، قربانی لانکروزری، قربانی بادیگارد ها و قربانی ظلم و ستم هستند. این است که چی باید کنند در این روز؟ چیزی که مسلم است این است که کسی را که آمریکا با موافقت کشورهای منطقه و کشورهای دیگر اروپا، ایران، پاکستان، روسیه، هندوستان، چین بخواهد رئیس جمهوری افغانستان میسازد ولو یک رای داشته باشد. بنابراین اگر کسی را که آمریکا و متحدین بین المللی و کشورهایی در منطقه منافع مشترک در بعض مسائل با آمریکا دارند مثل ایران و پاکستان، عربستان و هندوستان، روسیه، اگر آمریکا با این متحدین یک روز یا همیشگیشان نخواهد ولو رای تمام مردم افغانستان را داشته باشد، امکان ندارد که از پیش دروازه ارگ تیر شود. پس تا آنجایی که تجزیه و تحلیل من اجازه میدهد، رای دادن مردم افغانستان داستانهای دنباله‌دار میرزا قلمی است که اولش هم مفت و آخرش هم مفت است. پس در این شرایط چه باید کرد؟ تنها چیزی که باید انجام شود اعتراض است. اعتراض مسالمت آمیز، اعتراض قانونی و اعتراضی که اگر واقعا اکثریت مردم ما به آن دست بزند احتمال دارد که تمام توطئه ها، تمام برنامه ها، تمام پروژه ها و دسترسی های اینها را خنثی کنند. اولین کاری که میتوانند هموطنان ما شرکت نکنند در این انتخابات به خاطری که با شرکتشان یک نوع مشروعیت میبخشند. عدم شرکتشان اگر اکثریت مردم ما شرکت نکنند از نظر اخلاقی و سیاسی تمام پروپاگاند، تمام تبلیغات دموکراسی که در واقع دولتکراسی است را زیر سوال میبرند. مقاومتی و راه حل بهتری که میتواند وجود داشته باشد این است که در تاریخ 16 حمل 1393 شرکت کنند، اما با یک قلم سرخ مانند این قلم سرخی که من خریدم دیروز، با یک قلم سرخ یک چلیپا بالای نام تمام اینها بکشند تا ثابت کنند برای کشورهای منطقه، برای دنیا و در رأسشان آمریکا که مردم افغانستان از خود شعور دارند، عقل دارند، منطق دارند، میفهمند که قاتل کی است، قهرمان کی است، خادم کی است، خائن کی است، فاسد کی است، پاک کی است، غاصب کی است و امانتدار کی است.
دو طبیعتکی است در قلبش نه در جیبش و افغانی وطن دوست و افغانی مردم دوستی است. پس ما می توانیم که یا شرکت نکنیم و یا اگر شرکت کنیم با قلم سرخ چلیپای بسیار کلان بالای نام تمام اینها بکشیم. عدم شرکت ما و یا چلیپا کشیدن مقاومتی منفی و مقاومتی مثبت است. کسایی که شرکت نمی کنند یک نوع مقاومت منفی است و کسایی که شرکت می کنند و یک چلیپای بسیار کلان می کشند یک مقاومت مثبت و اعتراضی فعال و اعتراضی با عمل است. اردویشان نشان می دهد، ثابت می کند که ما با افرادی که در این 40 سال اخیر یا 30 سال اخیر از زایش‌ها گرفته تا کرزی‌شاه، داود شاه و ترکی شاه و امین شاه و کارمل شاه و نجیب شاه و ربانی شاه و ملا عمر شاه که به نحوی به مردم افغانستان ظلم کردن، به نحوی حتی به افراد خودشان خیانت کردن، به مردم خودشان، به قوم خودشان خیانت ظلم کردن، ما فریب این افراد را نمیخوریم. ما باید ثابت کنیم که به هیچ صورت و در هیچ موقعی در کنار کسانی که دستشان به خون مردم آلوده است، دستشان به غصب زمین و خانه های مردم آلوده است، دستشان به فساد و رشوت و دزدی آلوده است، با کسانی که همیشه کاخ نشین هستند، لانکروزردار هستند، قصر نشین هستند، در کنار اینها و برای اینها نخواهیم بود. من خودم شرکت خواهم کرد، اما همونطور که من گفتم یک قلم سرخ بسیار بزرگی خریدیم که رنگش پاک نمی شود و بالای نام تمام اینها یک چلیپای بسیار بزرگ میکشیم تا ثابت شود که ما با اینها نیستیم و اینها از ما نیست. چون از دید من اگر ما امانت خود را به کسی بسپاریم که لیاقتش نداشته باشد گناه است. اگر ما به کسی رأی بدهیم که در آینده ظلم کند، ستم کند، تعصب داشته باشد، قتل کند، غصب زمین، رشوت، جنایت، کسی که با این افراد رأی داده باشد به نحوی در گناهشان شریک است. پس در یک کلام یا شرکت نکند در انتخابات، با عدم شرکت اعتراضشان نشان بدهند، ثابت کنند، و یا شرکت کنند اما اعتراضشان مهمتر و قویتر نشان بدهند که با یک قلم سرخ بالای نام تمام اینهایی که حداقل در این چند ماه به میلیون ها دلار، پوند، یورو، درهم، روبل، کلدار، تومان، ین برای فریب، برای خاک به چشم مردم زدن، مصرف کردن و پیش از پیش کشور ما را به منافع خارجی فروختن، مردم دیگر فریبشان را نمیخواد. دیدی پاره دی چیز دی طولو هیوادوار رو نوالم چی پدا ورز پدا انتصابات یا گردون مکوی چی مشروعیت برنکی و یا که تاسی واری گردون وکی یا سر قلم واخلی او یا غط چلیپا پدا طولو نمونو تاسی وکشی چی ثابت کی چی موش دی دوی نیو او دوی دی موش نده دا میلیونون دلار و پوند و یورو و کلدار و درهم، تومان او ین چې دوی د خلکو د غولولو دپاره مصرف کړی دي هیڅ کوم نتیجې نه لري. مننه د تاسو پاملرنه، تشکر از توجه شما.